تاریخ است که روایت می کند، اگرچه دیگر حرفهایش گوش شنوایی ندارد. با آن همه فریادها و نواها ما چه می دانیم از تاریخ این آیین کهن در سرزمینی که پیرتر از تاریخ است؟ مردمان روزگاران دور این سرزمین در احترام به آمدن و رفتن خورشید که عالمی به وجودش مسرور است و پرمهر، نقاره ها کوبیدند و کرناها نواختند. از پی هزار دهلیز تو در توی زمان، از جمشید یگان مرد اساطیری، آن که به مردمانش فکر و عمل آموخت، در برپایی آیین نوبت نوازی یاد کردند. نقاره که نقاره چی بر آن میکوبد، پوستش از پوست آهوان این سرزمین است و کرنا که از نفس مردان کرنا نواز هر روز جان تازه میگیرد، عالم بی خبر را خبر می کند. هزاران هزار سال گذشت، مردم می ساختند زندگی خیش را، رؤیاهای خیش را. باستانشناس کرنایی یافت از هخامنشیان و دید تنفون، آن که تاریخ می نوشت، چگونه یاد می کند از کوروش که نامی جاودان است. صدای کرنا و طبل‌ها که برخاست، سربازان که چشم حسرت به کشتزارها و خانه‌هایشان داشتند روانه شوند تا جا نمانند از این سپاه که رو به ناکجا دارد. صدها سال گذشت، پلوتارک یونانی تاریخ نویس از اشکانیان نوشت که در جنگ‌ها به صدای نقاره‌ها شمشیر از نیام می‌کشیدند. باور بسیاری بر آن است که موسیقی رزم و جنگ اساس این رسم کهن است. باستانشناس که دستانش هنوز در کار کاویدن این خاک بود، گواهی داد ساسانیان، این مردمان شوکت و جاه، نقش کرنانوازان را بر جامهای سیمین خود کشیدند تا به یادگار بماند از آنان، بی هیچ نامی از نوازندگان و هیچ صدایی از سازشان. در شکوه و جاه ساسانی طاق بستان را می‌بینی که بر سینه سنگی خیش نقش کرده مجلس شکار شاه را و نیز نقار زنان و کرنانوازان را به شکرانه شکار شاهان. نقش هاشان تا به امروز روز باقی است. صدها و صدها سال گذشت، آیین کهن با ساسانیان پایان یافت. روز دیگری است و آیین دیگری. خلیفه به بغداد راضی به نواختن نقاره و دم کرنانوازان نیست. بسیار بادها که بر این سرزمین آمد و رفت و بسیار خورشید که برآمد و نهان شد، تا زمانه قرعه فال به نام دیلمیان زد. گویا آنان بودند که در طلب شکوه و شوکت گذشته خلیفه بغداد را به آیین نوبت نوازی راضی کردند. اما باشد برای اعلام نیایش پنجگانه یا هنگام اعلام ماه روزه که از یاد نرود کی طلوع است و کی غروب. از میان کتاب‌ها و در میان نوشته‌های به جای مانده در تاریخ این سرزمین چنین برمی‌آید که از سده دوم هجرت آیین نواختن نقاره و دمیدن در کرنا را نوبت نوازی نامیدند. آنگاه که صفویان قدرتی یافتند و حکومتی، هنوز چشم سربازان و جنگاوران
به گندم‌های طلایی خانه‌هایشان بود. صفویان در پی یافتن جلال و جاه به آیین نقار نوازی جانی دوباره بخشیدند. نوازندگان سر و سامانی یافتند و آب و نانی برایشان مهیا گشت. چشم غربیان باز شد در این دوران بر سرزمین کهن، بر مردمی تازه. جهانگرد بود که می آمد از پشت هم در این سرزمین. شاردن نامی به ایران آمد. چه در سر دارد این اهل فرانسه در اصفهان؟ سفرنامه نوشته است از پی سفر خیش و یاد می کند از نقار خانه آن عهد. سمت در بازار شاه 2 ایوان سرپوشیده است که آن را نقار خانه می گویند. هنگام غروب و سحر با کوس و دهل که بزرگی آن 3 برابر طبل‌های اروپایی است می نوازند. تاورنیه تاجر و سیاح همدیارش نیز به ایران آمد. نقارچیان مشمول توجه او هستند. تاورنیه نیز می نویسد دور تا دور میدان را یک ایوان احاطه کرده، از همه طرف باز است، فقط سقفی دارد که روی ستونها ایستاده. در روی این ایوان است که آغاز غروب و در نیمه شب نقاره و کرنا چنان هم نوا می شوند که صدای آن در تمام شهر می پیچد. تاورنیه معتقد است که این موسیقی خوشاهنگ نیست و گوشهای ظریف از آن لذت نمی برند. این حق به نقارچیان داده شده است که به هر خانه‌ای که در آنجا اولاد ذکور متولد شده است بروند و نقاره بزنند و صاحب خانه هم مجبور است که مبلغی به آنان بدهد. آه که چه شیرزنانی در این سرزمین چشم به جهان گشودند و نقاره‌ای برای آنان به صدا در نیامد. بر پرده ها و مجالس نقاشی ایرانی، بر آنجا که جاه و جلال است و جنگ و مرگ، نقاش دستی به ظرافت به در آورده. نقارچیان در مجلس نقاش همچنان بر نقاره ها می کوبند و بر کرناها می دمند. فریاد می کنند که رستم، آن که در غم کشتن فرزند سر به زیر افکند، یا افراسیاب و قباد، سیاووش و سهراب، همه و همه در شادی و غم، در فتح و شکست دلاوران این تاریخند. شاه اسماعیل اول صفوی که فرمان به نقاشی شاهنامه داد خود رفت، اما شاهنامه طهماسبی را به یادگار گذاشت. نقارچیان و کرنانوازان که راویان قصه های از یاد رفته‌اند باز از دورانی یاد می کنند در این سرزمین تبدار. از قاجاریه. در زمان ناصرالدین شاه قاجار، چون در تمرین‌های جنگی وسایل موسیقی اروپایی معمول شده بود، نقار زنان از شغل اصلی خود افتادند و جنبه تجملی به خود گرفتند و فقط در اعیاد صبح و عصر کار سابق خود را انجام می‌دادند. در مسافرت‌های ناصرالدین شاه همیشه عده‌ای از نقار زنان با او همراه بودند و صبح و عصر نوازندگی خود را در استقبال و بدرقه خورشید پاس می داشتند. اما دیگر همه چیز رو به تغییر بود. مشروطه آمده بود با نفس تازه‌اش برای این سرزمین. اما گویی برای نقارچیان روزگار نمای دیگری در سر داشت. از بیمهری به نقار نوازان میگویند در زمان مشروطه برخی کسان که در خودنمایی و تجددخواهی راه زیاد روی میپیمودند و چنین میپنداشتند که هرچه از زمانهای کهن مانده همچون این نقارچیان باید از میان بروند، چندین ماه به آنان حقوق پرداخت نکردند. اما نقار نوازان از میدان به در نشدند. هر بامداد و شامگاه، حتی شبهای رمضان، کار خود را دنبال کردند. پیغام فرستادند که بی جهت خود را رنجه مدارید و باد در کرنا و سرنا ندمید. نقارچیان پاسخ دادند که ما این کار را با افتخار ادامه می دهیم تا این آیین زنده بماند.
ایستادگی کردند که دوباره نقاره خانه شد. حقوقشان پرداخت شد. روزگار قاجار به پایان رسید. سردار سپهی از راه رسید. ایوان نقاره خانه رو به ویرانی بود. سردر باغ ملی شد محل تازه نقاره خانه. چند سالی گذشت، اما دیگر نقاره نوازی به شکوه خیش باز نگشت. رفته رفته در سکوتی غریب غرق شد. نه تنها در پایتخت که صاحب همه چیز بود، در هیچ یک از شهرها دیگر صدای نقاره نوازان به گوش نرسید. نقاش روزگار قاجار چاپ را شناخت و شیفته آن شد تا از 100 تا بسازد. چاپ سنگی شد اسلوب تازه نقاشی، تا از سرپنجه خیش بسازد پرده شاهنامه و دیگر نوشته ها را. نقاشان چاپ سنگی که پرده از رخسار شاهنامه برمی گرفتند، در مجالس نبرد از نقارچیان غافل نشدند. نقارچیان خبر می‌دادند از دلیری و مرگ جنگاوران و چه پرشور می‌نواختند در سکوت تصویر. تا همین اواخر نقاره نوازی در شهرهای کوچک و بزرگ کم و بیش نیمه جانی داشت. پس از نوازندگان که نواخته بودند و دمیده بودند، توپکی را سوار بر اسب و شتر به صدا در می آوردند. زنبورک. بودند مردان و زنانی در این سرزمین که از وقف خیش نان و آبی برای نقارچی تعیین می کردند تا گرسنه نماند و درمانده، تا جیره خوار نباشد و دست تنگ، که به عشق بنوازد. اگرچه مرگ و عزا، درد و بیماری در هم می کشید چهره مردم را، تا از دوزخ به بهشت آورد زندگی را. تا پایدار بماند این آیین کهن به سرپنجه نقاره نوازان. در این سرزمین هر جا که شهری بوده، هر کجا آیین زندگی برپا بوده، از نقاره خانه یاد شده است. نقاره خانه گناباد، نقاره خانه فسا، نقاره خانه یزدگرد، نقاره خانه تقی‌آباد ساری. در کنار شهر آهن و دود، تهران، جایی در سمت شرق، بر بالای کوهی، برجی سر به آسمان می ساید. نقاره خانه ری. میگویند 1000 سال پیش مردی که نام بزرگ امید بر خود داشت، این برج را ساخته است. آرامگاهش بوده، کسی نمیداند. چرا برج نقاره خانه گویندش؟ سال هاست که بر سقف فرو ریخته آن هیچ نقاره نواز این نقاره ننواخت. و این برج خاموش سال هاست دل به ناله های بادهای کوهستان داده است. و تنها اکنون همچون یک نبض تپنده، یک خیال و به پرواز مرغی غریب، نقاره نوازان در صبح و غروب حرم می نوازند و سال هاست که این آیین در آنجا محترم است و نوازندگانش. هر روز در سرما و گرما با زایش هر گلی، با شروع تپش قلب هر طفلی به صدا در می آید. بزرگ نقارچیان حرم مردی است آرام با چشمانی تر، همچون آبهای سپید این سرزمین. نقاره نوازی از پدر به فرزند به شرط صلاحیت به ارث میرسد. چه بسیار پدران که پسر نداشتند. اینه خود ما مثلا فرض کن که اینها تا وقتی که هست از خود ما میارن. وقتی هم نباشه که بازی که بیاد چیز بشه، خود ما اینجا
چیزش میکنیم، به حساب تمرینش میدیم، دستور میدیم. نگار نواختن با نواختن استاد فرا گرفته می شود. باید بنوازد تا بنوازی، تا گرم شود از دم و بازدم جان سرد آهن کرنا، تا به صدا درآید پوست از جان در آمده نقاره ها. ما جده ما نقارچی بوده. من 3 تا برادر دیگه هم تو همین قسمت نقارخانه میزده. الان 2 تا پسرم امیر محمد بزرگی که الان 30 و خورده از اول پیروز انقلاب داره خدمت میکنه. یکی دیگهش محمد رضایه که اونم داره خدمت میکنه. 2 تا نوه برادرم، یکیش ابراهیمه، یکیش رسوله. اینها هم دارن خدمت میکنن که ما 5 نفر اقوام شکوهیه. ابراهیم اقوام شکوهی هستم. 18 سال در این بارگاه ملکوتی خدمت میکنم، هم طبل میزنم هم کور. رسول اقوام شکوهی هستم. نزدیک به 20 سال خدمت میکنم، هم طبل میزنم هم کرمان. من امیر محمد اقوام شکوهی فرزند حاج احمد آقای شکوهی هستم. سید حمید گارسچی مشهدی هستم. کرنا میزنم، حدود 20 سال سابقه کار دارم. مهدی قفاریان واراسته، حدود 19 سال کرنا میزنم. منصور اکرامیان هستم، حدود 18 سال در این شغل افتخار خدمت دارم و نوازنده کرنا هستم. محمد هاشم قیوری نیک تبال هستم به مدت 22 سال. عباس علی مقدم متین هستم. افتخار دارم که 12 سال در خدمت نقاره حضرت هستم. هم طبل میزنم هم کرنا. کرنا نوازان 5 نفرند. سرنواز رهبر آنان است در این گفتگو. نقار نوازان یا طبل نوازان جلوی کرنا نوازان می نشینند. سرچاشنی نواز یک دم می نوازد و یک دم نمی ایستد از نواختن. این طبل سرچشنیه، به حساب طبلیه که مدام همیشه این دست وا نمیسته دیگه، رد هم صدا میکنه. اینها گورگه به حروف ای میزنه. ای که وقتی میزنه اینها هر چی میزنه اونه میزنن. اینها گورگه میگنش. اینا طبل بزرگ گورگه، اینا مسه. وقت اینا پوستش از پوست گاب میگیریم، آستان قص میگیره مدام، ما خودم اینا رو میبندم، اینا رو روهاشو میبرم، اینا رو به تسمه میکشم، اینا رو تسمه بندی میکنم. این کمر داره، اینها داره، روش هم میبندم که دیگه اینا قرص تکون نخوره. اینا چوب گبچینش میگن. اینا چوبیه که مخصوصه، اینا پیچیده نمیشکنه. اگر یک چوب دیگه باشه، اگر یک چوب دیگه باشه فوراً میشکنه، اما اینا نمیشکنه. اینا ببینید پیچیده، نگاه کنین، این پیچیده، پوسته مره نمیشکنه. اینا هم که کرنه هایی که برمیدارن میزنن، جنسش اینا از برنج، بعدنش اینا آب کرم داره روش، همشون یه صدا داره. آهنگ زدنش اونها که میزنن فرمون. مثلا فرض کن که کرنه اول ورمداره، کرنه که ورمداره سلام مده به حضرت رضا، پس اونه دیگه که ردیف واسدن جواب اومدن میگن امام رضا. بعدن میگن مولا مولا رضا جون، رضا جون، رضا جون. بعدن باز او جواب میده میگه دور دوران امام رضا. بعدن اون میگه ای دادرس بیچارگان، باز میگه ای دادرس درماندگان، فریاد رس فریاد رس. اینم ذکر که کرنه های ایدا شور چیزش زیادتره. مثلا شب عید که میشه 1 ساعتم بعد از این نقارخونه که میزنیم که تعطیل میکنیم، 1 ساعت بعدش میزنیم که چیه شب عیده. صبحش هم بعد 1 ساعت اون نقارخونه میزنیم که چیه این روز عیده. ایام اعذارم که نمیزنیم.
امروز نقارخانه چرا نزدن؟ امروز شهادت بوده، محرم سفر تعطیله. در عهد قاجار نقار خانه حرم تیر چوبی داشت و محقر رو به ویرانی. اکنون بر جای آن نقار خانه بنایی ساخته شده با کاشی فیروزه‌ای بر فراز ایوان شرقی صحن عتیق. تومار علی شاهی برای نقار نوازان حرم حقوق و خرجی تعیین کرده است. به سال 1160 هجری قمری به عهد صفویان برای 12 نقارچی و 1 سرپرست 16 خروار گندم و 1 تومان برای مخارج همچون چرم برای طبلها. محمد حسن خان عضدالملک هم در دوره قاجار برای نقار نوازان تشکیلاتی معین نمود. ساختمانی به آنان دادند و خرجی. در میان انبوه سندها و دستخطها اسنادی از ایام گوناگون از زمانه افشاری، صفوی و قاجار باقی مانده، سند روی سند. سندها میگویند که عزل و نصبها، هزینه افطاری و سحری، تعمیرات ابزار و تجهیزات، حقوق و پاداش چگونه بوده است، چقدر، کی، کجا، چرا پول به نقارچیان داده شده است. سعدیا نوبتی امشب دهل صبح نکوفت، یا مگر روز نباشد شب تنهایی